آمنیتریکس طلایی یکی از منحصر به فردترین فناوری‌های لول 20 که در نهایت به دست کسی میفته که ما اون رو خیلی خوب میشناسیم و اون کسی نیست جز آرژیت کلاهبردار. اما چجوری اینطوری شد؟ بیاین با خالق ساعت آزموس یا میشه گفت آزمو طلا شروع کنیم. اون یه نابغه شگفت انگیز از هوشمندترین نژاد توی جهان هستی به اسم گالوینه و در 5 کهکشان به عنوان هوشمندترین موجود توی صدر جدول قرار داره. اما توی این یونیورس اون نه تنها آمنیتریکس رو خلق میکنه بلکه یه مشکلی داره. آزموس به یه قمارباز مزمن تبدیل میشه که همیشه تلاش میکنه برنده بزرگترین جایزه بین کهکشانی یعنی نندستراکتور بشه، همون چیزی که بهش بیزی باکس میگن. این دقیقاً همون چیزیه که آزموس برای ارتقای اختراعش به سطح بعدی نیاز داره. بیزی باکس دستگاهی فراتر از بالاترین سطح فناوری شناخته شده توی جهانه و توانایی کپی کردن هر چیزی رو که میبینه به طور کامل داره. یک کرونوسپین مشکوک به اسم مالتورنس اون رو برای فروش میذاره و یه لاتاری فضایی برای فروشش رو اندازی میکنه. آزموس دست به کار میشه و با استفاده از احتمال و علم سعی میکنه حدس‌هاش رو به کمال برسونه، اما شکست میخوره. گروهش جریه دار میشه و بارها قمار میکنه و هر بار میبازه تا اینکه کاملا ورشکسته میشه. اون اونقدر ناامیده که برای به دست آوردن بیزی باکس از تنها کسی که میدونه تیتن داره از ولکانوس پول قرض میگیره. آزموس دوباره به لاتاری برمیگرده و بیشتر تیتن ها رو شرط میبنده تا بیزی باکس رو به دست بیاره. به استراتژی جدیدش اطمینان داره اما بعدا متوجه چیزی روی صفحه بازی میشه. مالتورنس با استفاده از قدرت‌های کرونوسپین خودش تقلب میکنه و هر بار نتیجه رو تغییر میده. وقتی آزموس برنده نمیشه خیلی عصبانیه و خودش رو به یه بار محلی تلپورت میکنه تا آروم بشه و آخرین تیکه تیتنش رو روی پارچ امبر اوگیا خرج میکنه. خیلی بدشانسی آورده، به ولکانوس بدهکاره و هنوز بیزی باکس رو به دست نیاورده. توی همین لحظه یه نقشه هوشمندانه به ذهنش میرسه. فروش آمنیتریکس تکمیل شده، ساعتی که با طلای فضایی روش کار کرده بود. البته با یه شرط، اون ساعت رو برای حراج کهکشانی میذاره و پیشنهادهای زیادی دریافت میکنه که میتونه بدهی قمارش رو کاملا تسویه کنه. اما فراتر از این موضوع فکر میکنه و وقتی پیشنهادی از کلاهبردار معروف آرژیت رو میشنوه تصمیم میگیره آمنیتریکس رو به اون بفروشه. چند روز بعد آرژیت و آزموس سر کله‌شون توی لاتاری پیدا میشه. آرژیت با آمنیتریکس طلایی جدیدش که اون رو آرگیتریکس اسم گذاشته و آزموس تمام تیتن‌های خودش رو روی مکعب شرط میبنده. این بار با لبخندی توی لبش رول شروع میشه و نقشه آزموس به اجرا در میاد. آرژیت فوراً به کرونوسپین تبدیل میشه و وقتی مالتورنس اولین تقلبش رو با لاتاری برای گمراه کردن آزموس انجام میده، آرژیت بدون اینکه خودش متوجه بشه تقلب اصلاح میکنه و این باعث میشه آزموس بالاخره برنده بیزی باکس بشه. آرژیت به شکل عادیش برمیگرده و آزموس با آرژیت دست میده. آرژیت به جفری تبدیل میشه و پرواز میکنه. هر دوشون آرژیت و آزموس راههای جداگونه‌ای برای رفتن داشتن، اما مالتورنس با لبخندی شیطانی به خودش میگه یه بنتینزون دیگه هم بدون ساعت میمونه، مشکل یونیورس حل شد و یه پورتال قرمز باز میکنه و برای همیشه اون جهان رو ترک میکنه. شنیدم از این ویدیو لذت بردی، پس اینا رو هم ببین و لایک و بکوب.